سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. ما امشب به شهر کرج اومدیم، به یکی از محله‌های خوبش به نام گوهردشت و میخوایم حال و هوای این روزهای شهر کرج رو با همدیگه ببینیم. امشب سه‌شنبه است، 13 دسامبر و ساعت هم حدود 8 شب. رفتی از ریشم گفتی که مجبوری مثل من پیش باسم برا دیوار این خونه ریزه روی سرم بعد تو دیونه اینا رو یادم یکی یکی میچینم ماجرای خاطره محله گوهردشت که نام الانش رجایی شهره، یکی از محله‌های شمالی و خوب شهر کرجه. به 3 فاز تقسیم میشه و اینجا هم خیابون اصلیشه که به دلیل داشتن رستوران‌ها و فروشگاه‌های زیاد همیشه شلوغ و پر رفت و آمد و به قولی خیلی سرزنده است. شهر کرج حدود 40 تا 50 کیلومتر با تهران فاصله داره. همیشه هم به دلیل ارتفاع بالاتری که نسبت به بیشتر مناطق تهران داره، آب و هوای سردتری داره. الان درجه هوا حدود 3 درجه سانتیگراده. اینجا هم که خیابان اصلیشه، همیشه چه تابستون و چه زمستون همیشه اینجوری شلوغه و قدم زدن داخل این خیابون به ما که خیلی مزه میده و میچسبه.
راجع به قیمت خونه و آپارتمان تو این منطقه بهتون بگم که میدونم خیلیاتون دوست دارین و حتما درخواست میکنید که هر جا که میریم قیمت خونه و آپارتمان رو هم بهتون بگیم. کلا شهر کرج نسبت به شهر تهران قیمت کمتری داره خونه و آپارتمانش. اینجا محله خوب شهر کرجه. من که نگاه میکردم و پرسجو میکردم قیمت هر متر آپارتمان اینجا بین 30 میلیون تومان تا 45 میلیون تومنه. امروز هم هر دلار تقریبا 38,000 تومان شده. با این قیمت دلار هر متر آپارتمان اینجا میشه حدود متری 800 تا 1180 دلار. برای اجاره آپارتمان 120 متری هم 400 میلیون تومان پول پیش میخواست، با ماهی هم 3 میلیون تومان اجاره که به دلار میشه حدود 10,500 دلار سالانه، با ماهی هم 80 دلار ماهانه.
اینجا هم که میبینید ما بهش رسیدیم، دقیقاً سمت راست سینما ساویزه که یکی از سینماهای قدیمی و خوب شهر کرج. دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. خیلی ممنونیم که این ویدیو رو هم نگاه کردید. خیلیاتون درخواست داشتین که از محله گوهردشت کرج ویدیو بگیریم که این ویدیو رو براتون گرفتیم. امیدواریم که لذت برده باشید. مثل همیشه نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین که بدونیم این ویدیو رو دوست داشتین یا نه. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.